قراره یه تجربه بسیار بسیار هیجان انگیز داشته باشیم. با این هواپیما میخوایم بریم بر فراز خطوط ناسکا، خطوط باستانی ناسکا پرواز کنیم. با من همراه باشیم. ساعت 7:45 و من توی شهر ناسکا هستم. ساعت 5 صبح رسیدم اینجا. 2 ساعت و 45 دقیقه است که انتظار کشیدم تا شهر حال هوای روزانه خودش رو پیدا بکنه. حدود 45 دقیقه دیگه یعنی ساعت 8:30 قراره به یکی از هیجان انگیزترین تجربه های پرو برم. پرواز بر فراز خطوط باستانی ناسکا. برم چیزایی رو ببینم که چند هزار سال پیش مردمانی که نمیدونیم چطوری و برای چی خطوط رو روی زمین ترسیم کردن. تور پرواز رو از این آژانس گرفتم. What's your name? افرایل. محبت کرده با شرایط ویژه یه پرواز خیلی خوب رو برای من در نظر گرفته که تا 45 دقیقه دیگه قراره برم برای پرواز. Thank you very much. خب لحظه موعود فرا رسید. ساعت 8:30 ماشین اومده که منو ببره به فرودگاه برای یه پرواز هیجان انگیز و دارم همراه با یکی از کارکنان این دفتر به این فرودگاه میرم. Muchas gracias. هانی از طرف شرکت اومده تا من همراهی کنه به فرودگاه بریم و مراحل قبل از پرواز انجام بدیم. Muchas gracias, Ani. ¿Cómo te llamas? No, Manuel. Manuel. رانندمونم مانوئله. ما رسیدیم به فرودگاه برای تجربه. من یه همسفرم دارم تو این پرواز که حالا بهش میپردازم. بعد بریم پیاده شیم برای انجام کارهای قبل از پرواز. ورودی فرودگاه. بعد بریم برای پرداخت عوارض. این عوارض رو پرداخت کردم. حالا بریم بعدی. این در واقع بلیط پروازه و پیر هم داره پرداخت میکنه. ایشون هم هاتویک همسرش که برای همراهی اومده. هلو هاتویک. خیلی خوب. خیلی خوب. پیر کسیه که با من به این سفر به این پرواز خواهد اومد، اما هاتویک اومده فقط برای همراهیش. اینجا یه ماکت خیلی جالب، یه تابلو خیلی قشنگ وجود داره که موقعیت شهر ناسکا و بعد این خطوط ناسکا لاین رو نشون میده. خب داریم با سزار و پیا میریم برای تجربه پرواز. I'm going to explain about. Okay, you can see in the left side. Okay. Okay, after that we'll fly over the monkey. And Monkey. then the dog. Yeah. Okay, after that we'll fly over the fish. Fish and catfish. And catfish and hummingbird. Yeah. Okay? After that we fly over spider. Yeah. And condor and frigate. Yeah. Okay. After that we'll fly over the Flower. flower and And the then circle. The circle. And then flamingo. Parrot. Yeah. Hens, And tree and lizard. Okay, and then we will fly over the baby condor. Baby condor. And then an aqueduct. Okay, Okay. What is this? aqueduct. Aqueducts, we yeah. do that. Oh. And after that, we'll fly over the wall, and then we'll return to the airport. Okay? Perfect. Perfect. خب این یه تجربه خیلی خاصه، پرواز با این هواپیما و قراره که تجربه هیجان انگیزی باشه. تا ثانیه‌های دیگه قراره با این هواپیما پرواز کنیم.
نقشه رو بهمون دادن که مسیر پروازی رو بهمون نشون میده. My name is Javier, your captain today. Today we're going to sit in as clients, okay? Thank you خاویر. Welcome. خب خاویر خلبان پروازمونه. داریم آماده میشیم که بریم تجربه کنیم. خطوط ناسکا توی صحرایی به همین عنوان در نزدیکی شهری به همین عنوان قرار داره. شهر ناسکا، صحرای ناسکا که یه دشت بایره. دو تا رود اینجاست. داریم از روی این دو تا رود عبور میکنیم و به زودی میرسیم به اولین نقش که یک باله. این خطوط توسط فرهنگ ناسکا کشیده شده که قدمتش حدوداً بین 200 سال پیش از میلاد مسیح تا 700 سال بعد از میلاد مسیح، یعنی توی بازه حدوداً 900 ساله. اگه براتون سواله که این خطوط چطوری کشیده شده، باید بگم که خیلی ساده، فقط با برداشتن سنگریزه هایی که پوشش اکسید آهن سطح صحرای ناسکا رو داشتن باعث شده تا این خطوط ترسیم بشه. به نظر میاد حدود 70 تا اشکال حیوان و انسان و حشرات و اینجور چیزا توی صحرای ناسکا پیدا شده. مساحتی که این خطوط در اون ترسیم شده حدوداً 500 کیلومتر مربع و طولانی ترین خطی که تا حالا پیدا شده حدوداً 270 متر طولشه. اگه براتون سواله که این خطوط چه شکلی تا الان باقی موندن، باید بگم به خاطر خشکی خیلی زیاد این منطقه، باد خیلی کم و شرایط آب و هوایی ثابت مثل عدم بارش بارون باعث شده که این خطوط تو این منطقه باقی بمونن. در مورد اینکه چرا این خطوط ساخته شدن، فرضیه ها و نظریه های مختلفی وجود داره و از همه جالبتر این که بعضیا این خطوط رو به موجودات فرازمینی نسبت میدن. اما به طور کلی مدارک کمی در مورد علت وجود این اشکال پیدا شده. بعضیا معتقدن که این خطوط رو با اهداف مذهبی کشیدن، یعنی قصدشون این بوده که با کشیدن این خطوط به خدایان آسمانی پیغام بدن، یعنی خدایان آسمانی بتونن اونها رو روی زمین ببینن.
یه نظریه مطرح شده بود که در واقع با این خطوط میخواستن به افق دور به جایی که خورشید و اجرام دیگه آسمانی وجود دارن اشاره کنن که خب باز اینم رد شده. حتی یک از پژوهشگرها در مورد ارتباط خطوط ناسکا با آبراههای زیرزمینی تحقیق انجام داده. یعنی هر موضوعی که ممکنه به این خطوط ربط داشته باشه رو پژوهشگرای مختلف بررسی کردن. یک کسوف شناس بر این باور بوده که این اشکال حیوانی و انسانی و گلایی که کشیده شدن واکنش مردم بوده به چشمان خدا که در واقع اشاره داره به کسوف کاملی که توی آسمون به وقوع پیوسته. اما جنجالی ترین فرضیه‌ای که مطرح شده توسط اریش فوندنیکن مطرح شده که کتاب عرابه خدایان رو نوشته و این خطوط رو ربط داده به جایی برای فرود اومدن سفینه‌های فضایی بیگانگان. اگه علاقه‌مندید بدونین که اندازه این خطوط چقدره، باید بگم که عمق این خطوط به طور معمول بین 10 تا 30 سانتی متره، عرضشون هم توی بیشترین قسمت ممکن به 3 متر میرسه. Fasten your seatbelts and you go first, okay? Okay. Be careful with your head. There it goes. اینم از تجربه پرواز بر فراز خطوط ناسکا. اینم هواپیمای ما و پایان پرواز. راننده اینجا منتظر ماست. حالا به عنوان آخرین تجربه خطوط ناسکا اومدم توی یه فری از جاده که چند تا نقش خیلی قشنگ اینجا قرار داره. اینا رو تو پرواز ندیدم و برای همین اومدم اینجا و زیادن دیگه، یعنی همینطور هست. به نظر میاد که چیزی که خیلی جالبه اینه که از جابجا کردن این سنگریزه ها این خطوط رو ساختن. به خاطر اکسید آهن این سنگاری که برداشتن رنگ زیرش متفاوته و برای همین این نقشه شکل گرفته و چون دمای هوا اینجا ثابته، تغییر نمیکنه در طول سال و خیلی خشکه، بارون نیست، باد نیست، باعث میشه که اینا باقی بمونن بعد از 2000 سال، 2200 سال، 1800 سال همچنان باقی موندن. این داستان این خطوط رو امیدوارم که از دیدن این ویدیو لذت برده باشین. لطفاً تو کانال یوتیوب من سابسکرایب بکنین تا از ویدیوهای هیجان انگیز دیگه هم با خبر بشین. ممنونم از همراهیتون.